180 میشه. ماسوش رو بخورش خسته نباشید. نه فقط از پخت غذا فیلم میگیرم. دوغ یک چاقه یه نوشابه خانواده دو سرای به دست بده به دست آمده بعد از 4 دست آمده اصلا نشد. از اونجا داریم خانمان با ایشو میز کرا پادی کمربند ما کردونم از ما شکشه یه تره دو همون یکی هم دیتا یه بره میپیچی بفرمان نیاز یه چیزی
نه لیمو درسته. حالا از ما میزنیم کنه از ما بزنیم. آبشم فلفل؟ بله جفتش. دیپ چه دار؟ بله چرا قرمز توشون نیست؟ کچاپ و مکزیکی نه قرمز مکزیکی. اینو یه جوری که پر بشه سمتش. آبشم فلفل؟ بله. این نوشابه هم روش بدیم. آخر چهار برم از خودشون زیاده همزمان با هم توی چونی برمی‌دارید مثلا در حد یه دقیقه دو دقیقه بگیرید اونجوری نیست که مثلا بخوام اینجوری بتونه ولی خب قبل از شما میگم که خیلی ها اومدن گفتن می‌مردیش الان انجام. حالا میام ما این خدمت شما میشه مقابل 330 تومان زبان میشه اگه میشه بگیریدش این سمتی. میشیم بدم باز